خب بچه برای این کار ببینیم من الان 2 تا نوار از پارچم در آوردم به طول تقریبا 25 سانتی متر. عرض نوارم هم 5 سانتی متره. خب حتما یادتون باشه احتیاج نیست که این نوار رو از روی اولیو در بیارید، چون ما به کشسانیش احتیاج نداریم، برعکس دلمون میخواد که محکم هم باشه بابت کاری که میخوایم انجام بدیم. حتما ببینیم پشتش لایی زدم، یه لایه نازکم بزنید بعد اتو میزنید نوار رو و خط اتوی وسط کار رو مشخص میکنید. خب ولی وقتی خط اتوی وسط مشخص کردم 3 سانت اول رو در نظر نمیگیرم، بعد شروع میکنم 2 سانت زاپاس میذارم برای اون دگمه‌ای که قرار رد بشه. دوباره 3 سانت 2 سانت 3 سانت 2 سانت 3 سانت 2 سانت. اگر بخواید میتونید فاصله بین این دگمه ها رو هم کمتر کنید. در این صورت با یک کوچولو مثلا حالا لاغر و چاق شدن هم میتونید اون وقت این دگمه رو جابجا بکنید. متوجه شدید؟ یعنی این 3 سانت میتونه بشه 2 سانت فاصله بین دگمه ها. بعد چون خط وسط رو مشخص کردم خیلی راحت میام این 2 تا تیکه رو به این حالت میذارم روی هم دیگه، سنجاق میزنم خط وسط رو و شروع میکنم از خط وسط هم دوختن. از خط وسط دوخت میزنم، میام وقتی به سر این قسمت جا دگمه 2 سانتی رسیدم یه سرقائمی محکم میزنم که دیگه باز نشه. دوباره میرم 2 سانت جلوتر، یعنی این تیکه رو خالی میذارم. 2 سانت جلوتر دوباره یه سرقائمی میزنم، میرم دوباره تا 3 سانتی که جا گذاشتم باز دوباره سرقائمی میزنم. این سرقائمی ها خیلی مهمه چون این قسمت ها قراره به صورت جای دگمه باشه و دگمه هی باز و بسته بشه، بعداً به مرور زمان از اینجاها باز نشه. پس شروع میکنم به دوخت کردن. ببینیم بچه‌ها خط اتوها رو اینجوری مماس میکنم رو هم، لای زیریه رو یه ذره میکشم چون پارچه من حالت کرپ داره، نمیخوام که چین بخوره. ببینید چه اتفاقی افتاد. وقتی که باز میکنیم کار رو به این شکل، یه قسمت هایی به این حالت براتون جای دگمه میمونه. به این شکل میبینین جای دگمه میمونه که بعد بتونیم دگمه ها رو بندازیم داخلش. یه اتو میزنم و میام 2 سمت کار رو به این حالت برمیگردونم به سمت داخل و روش رو دوخت میزنم. سر و انتهای کار رو هم از یک سمت باید پاکدوزیش بکنید چون از یه سمت میره داخل کشمون، از سمت دیگهش حتما به این حالت بچه‌ها پاکدوزی بکنید سر کار رو. برم اول اتو بزنم. خب ببینیم بچه‌ها برای اینکه لبه کار پاکدوزی کنم اینو برگردوندم، هنوزم یه ذره انتهای کار رو دوخت نزدم. این قسمت‌های کار چون خیلی ضخیمه یه کوچولو به این حالت ببینین سبکش میکنه. خب بعد از اینکه سبکش کردم اینجا رو تا انتها دوخت میزنم به این حالت. این سمتیه که قراره بیرون از کش باشه بچه‌ها، برای همین باید تمیز و پاکدوزی بشه. خب به این حالت درست شد، تمیز شد کاره. حالا بریم بهتون بگم لبه کار رو چجوری بر اتو بزنید که بعد دوخته روش. بچه‌ها برای اینکه این لبه کار رو پاکدوزی بکنین من از این سمت کار ببینید به اندازه 0.5 سانت تا میزنم کار رو به این شکل. زیادم تا نزنید که کارتون کوچیک بشه. حتما بعدش باید پرس سرد بذارید. خب بعد از اینکه اینو گذاشتم میخوام حالا اینو بیارم روی این دیگه، بعد دوخت بزنم. این رو به این شکل ببینین تا میزنم و حالا این تیکه رو میارم روش میذارم و اتو میزنم. ببینین حالا میرم یه دوخت میزنم درست از لبه کار روی این قسمت که پاکدوزی بشه. این سمت کارم به همیشه. حالا ببینین اینو میذارم زیر چرخ، از لبه کار دوخت میزنم، میرم تا انتها دوخت میزنم و برمیگردم. به این روش کاملا 2 تا نوارتون پاکدوزی میشه. کنار هم دیگه بهتون باشه که لایه زیری رو بیشتر بگیرید. خب
بچه‌ها من 2 تا تیکمو آماده کردم، اینا رو میذارم کنار. میریم سراغ کمری شلوارمون. وقتی که قراره پشت شلوار کش بدیم، خب کمری شلوار توی پشت بزرگتر از پشتمون قراره باشه دیگه. 2 تا تیکه هم برای کمری شلوار تو قسمت جلو داریم. عرضش چقدر باید باشه؟ کشتون هر چند سانتی که هست، مثلا الان کش من 4 سانته. خب عرض این کمری باید طوری باشه که وقتی من میام کشو میذارم وسط این کمری به این حالت، ببینید به این حالت میذارم، 1 سانت بالای کمری و 1 سانت بالای کش، 1 سانت هم پایین کش جا باشه. الان عرض کش من 4 سانته، من کمریم رو به اندازه 12 سانت گرفتم، چون اینجا 6 سانت میخواد، اینجا هم 6 سانت میشه 12 سانت. پس این عرض کمریتون. میزان کشمون چقدر باشه؟ میزان کشمون نصف اندازه پشت. این اگر کمری پشت ما باشه، قسمت پشت ما باشه، میزان کشمون باید نصف اندازه کمری پشت باشه. بچه‌ها اینکه به چه اندازه باید به چه شکلی قسمت کمری پشت شلوار رو اگر بخوایم کش بدیم طراحی بکنیم و چقدر باید بهش اضافه کنیم رو اگر بلد نیستیم بگین که بهتون توی پست‌های بعدی آموزش بدم. وقتی میخوایم کمری رو توی درز پهلوی شلوار، از درز پهلوی شلوار این کمری قابل تنظیم رو در بیاریم، پس باید فضا هم براش در نظر بگیریم دیگه. یعنی چی؟ یعنی من میام کمریم رو به این حالت، ببینیم باز میکنم، لایه و ایناش هم بهش زدید و بعد این کش رو میذارم. این قسمت داخل کمری شلوارمه، یعنی اون که به سمت بدنمه، اینم قسمت بیرون کمری شلوارمه که به بیرون دید داره. این کش رو میذارم وسط قسمتی که به سمت بدنمه، به سمت داخل، و 2 سمت کشم رو مشخص میکنم. میگم کش من باید، دوخت من باید از اینجا تا اینجا که قراره کش از داخل درز بیرون بیاد دوخت نداشته باشم. متوجه شدین؟ پس کش رو میذارید توی اول خط وسطی کمر رو میذارید مشخص میکنید تو قسمتی که قراره رو به بدنتون باشه. یعنی اگر این کمری منه، این قسمت میاد به سمت بدنم، این قسمت رو به بیرونه. توی اون قسمتی که رو به بدنتونه کش رو میذارید و اندازه جایی که لازمه باز بمونه تا کش بتونه خارج بشه رو مشخص میکنید. حالا من میخوام ببینید هر دو سمت رو مشخص کنم، هم اون سمت کار همین سمت کار کش رو میذارم و مشخص میکنم که چقدر باید جا بذارم برای باز بذارم در از که بتونه کشم خارج بشه از کمریم. این سمت کار رو هم مشخص میکنید به این حالت. خب بعد چیکار میکنم؟ بعد میام قسمت جلوی کمری و قسمت پشت کمری رو میذارم رو هم. اینا این قسمت درز پهلوی کمری منه، باید حتما کمریتون تو قسمت پهلو درز داشته باشه دیگه. خب بعد میام شروع به دوخت میکنم. نگاه کنید از لبه کمریم دوخت میزنم تا اینجا، باز سرقائمی میزنم، این یه تیکه رو باز میزنم، دوباره دوخت میزنم تا انتهای کار. ببینید چی شد. وقتی که کمری شلوارم رو، حالا میرین این قسمتم اتو میزنیم، دور تا دورش رو بچا دوخت بزنید که این لبه کار هی بیرون نیاد. یعنی اینجوری میخوابونم این قسمتی که بازه، خب به این شکل. اگر این دوخت رو نزنین، بعد هر بار که کش میخواد جابجا بشه اون قسمت اضافه دوختم باهاش میاد بیرون. خب ببینید الان اینم زدم. این قسمت کمری شما بچه‌ها الان توی قسمت کمر بازه. برای چی بازه؟ برای اینکه اون کشه بیاد بیرون. ببینیم، بذاریم بهتون نشون بدم. الان وقتی که این میافته تو درز کمر تو قسمت پهلوی کار من، از بیرون هیچ فرقی نداره در حالت عادی، ولی از داخل این قسمت پهلو اینقدر بازه، مثل یه جادوگمه بازه که کش از داخلش اون قسمت بندی نکا بیرون بیاد. اون سمت کارم بدوزم. آماده است بچه‌ها که من بیام این قسمت‌های کار رو ببینیم. کشم رو هم که اندازه‌شو مشخص کردم. خب باید اون قسمتی که پاکدوزی نشده، یه سمت کار رو پاکدوزی کردیم که میاد بیرون، اون سمتی که پاکدوزی نشده رو بیاریم بذاریم روی کشمون. حالا میتونید اینجا رو هم زیگزاگ بزنید، هم میتونید دوخت معمولی بزنید. ببینید دوخت میزنم به کشم وصلش میکنم از هر دو سمت.
خب وسط کشتون رو مشخص میکنین، ثابتش میکنین، چون دیگه هی هم بازی نکنه. وسط کشتون رو به وسط کمریتون میدوزین. ببینید یعنی کمری پشتم رو، اون قسمت پشتی که قراره این وصل بشه رو مشخص میکنم به این حالت. خب بعد به اون سمتی که بچه ها به سمت داخله میام وسط کشم رو میذارم، الان اینجاست. خب به اون سمتی که قراره کمری بیاد بیرون میذارم و کشم رو متصلش میکنم. چرا کش رو متصل میکنم؟ که هی کش بازی نکنه بچه ها. ببینید چجوری میذارم، همون 1 سانت فاصله رو با بالای کمری در نظر میگیرم و بعد کش رو میذارم به این حالت. خب و دوخت میزنم. دوخت الان به سمت بدن منه ها، از بیرون کار دیده نمیشه به این حالت. خب بچه ها ببینید من الان آماده کردم، کشم وسطش رو به وسط کمری پشتم دوختم. الان این قسمت کمریه که به سمت بدن منه. قشنگ به راحتی میام این دوتا بندینک رو ببینید از این حالت، از اینجا که فضا براش در نظر گرفتم به این حالت میارم بیرون از دوتا سمت درز پهلوم. و بعد چیکار میکنید؟ و بعد این قسمت کار رو دگمه بزنید تو قسمت کمری جلو به راحتی با جابجا کردن این دگمه ها، یعنی حالت جا دگمه داره دیگه، چند تا دگمه میزنید به این حالت و اینا رو میارید حالا هر جایی که بخواید وصلش میکنید. خب به این حالت میتونید کش کمری شلوارتون رو توی پشت کار یه مقدار کش رو آزادتر بکنید یا کش رو تنگتر کنید و سایز خودتون بکنید. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه، دوست داشته باشین مثل آموزش‌های قبلی با لایک و کامنت هاتون بهم انرژی بدین، بهم بگین که وقتی میدونید که وقتی قرار شلوار تو قسمت پشت کار کش بخوره ولی جلوی کار کش نداشته باشه چطور باید این فضا رو بهش بدیم و چقدر باید بهش بدیم. اگر نه این آموزش رو هم براتون بذارم.